هممون برج آزادی رو دیدیم، ولی یه نکته داره که خیلیا نمیدونن. طراح برج استاد حسین امانت همه جا تقارن رو دقیق رعایت کرده، مثل یه معماری ایرانی اصیل. اما یه جا این تقارن رو عمدن شکسته. تو راه پله‌های خروجی برج یه دریچه کوچیک هست که عمدن پایین‌تر از حد معمول طراحی شده، جوری که باید خم بشید تا بتونید بیرون رو ببینید. و وقتی خم میشید و نگاه میکنید، قله با شکوه دماوند درست جلوی چشمتونه. استاد امانت این دریچه رو اینطور تعبیه کرده بود تا هر بازدید کننده ای، مخصوصا خارجی ها که دارن این عظمت رو میبینن، باید سر تعظیم فرود بیارن. اگه این طراحی برای برج ایفل بود، همه براش کف میزدن، ولی چون مال ایرانه بدون یک لایک ازش رد میشیم. همچنین برای دیدن ناگفته های تاریخ ایران، صفحه تاریخ مدرن رو فالو کن. هممون برج آزادی رو دیدیم، ولی یه نکته داره که خیلیا نمیدونن. طراح برج استاد حسین امانت همه جا تقارن رو دقیق رعایت کرده، مثل یه معماری ایرانی اصیل. اما یه جا این تقارن رو عمدن شکسته. تو راه پله‌های خروجی برج یه دریچه کوچیک هست که عمدن پایین‌تر از حد معمول طراحی شده، جوری که باید خم بشید تا بتونید بیرون رو ببینید. و وقتی خم میشید و نگاه میکنید، قله با شکوه دماوند درست جلوی چشمتونه. استاد امانت این دریچه رو اینطور تعبیه کرده بود تا هر بازدید کننده ای، مخصوصا خارجی ها که دارن این عظمت رو میبینن، باید سر تعظیم فرود بیارن. اگه این طراحی برای برج ایفل بود، همه براش کف میزدن، ولی چون مال ایرانه بدون یک لایک ازش رد میشیم. همچنین برای دیدن ناگفته های تاریخ ایران، صفحه تاریخ مدرن رو فالو کن.